تیتر اول امشب عفو بین‌الملل میگوید نرخ مرگ کادر درمانی در ایران به دلیل کرونا یکی از بالاترین ها در جهان است. گزارش جدید مرکز آمار ایران از نرخ بیکاری، شکاف گسترده بین زنان و مردان و آمار نگران کننده بیکاری جوانان و جدال سیاسی در اسرائیل سر درز اطلاعات مربوط به نقش این کشور در حوادث اخیر ایران. به تیتر اول خوش آمدید. سلام بر شما. بالاخره اعمال بعضی محدودیت‌ها در تهران و چند شهر دیگر تایید شد. قرار است برای یک هفته محدودیت‌های حداقلی در شهرهایی که وضعشان بحرانی است برقرار شود. امروز اعلام شد که 203 نفر دیگر فقط در 24 ساعت اخیر جان باختند، از جمله عیسی جعفری، یکی از نمایندگان مجلس. در طول نیم ساعت آینده تیمی از خبرنگاران و کارشناسان ما رو همراهی خواهند کرد، اما پیش از همه بریم سراغ امید حبیبی‌نیا، همکارم اینجا در استودیو، تا به ما در مورد تازه‌ترین‌ها از وضعیت کرونا در ایران بگه. خب آمار جانباختگان از 13,000 نفر گذشته. سخنگوی وزارت بهداشت گفتش که در 24 ساعت گذشته 203 نفر جان باختند که این آمار نشون میده که نسبت به چند روز قبل در واقع افزایش پیدا کرده و همینجور روند افزایشی رو داره طی میکنه. همزمان ما داریم میشنویم از رؤسای دانشگاه‌های علوم پزشکی سراسر کشور که ظرفیت در واقع بیمارستان‌های تابعشون رو به پر شدن هست یا پر شده و همچنین در مورد تعداد کسانی که از کادر درمانی مبتلا به کرونا شدن. همین چند روز پیش در واقع معاون درمان وزارت بهداشت گفته که 10,000 نفر از اعضای کادر درمانی در واقع وزارت بهداشت مبتلا به کرونا شدند و تعدادی هم در واقع جان باختند. حالا در مورد تعدادش نقل قول‌های متفاوتی هست، ولی از 90 نفر گفته شده تا 120 نفر و تعداد زیادی. این در حالیه که آماری که وجود داره در مورد آمار جان باختگان بر اساس برآوردهایی که وجود داره حداقل 2 تا 3 برابر کمتر از میزان واقعی هست و همونجور که گفتی در مورد اعلام محدودیت‌ها بعد از مدت‌ها در واقع بحث و جدل به خصوص در شهر تهران قرار شده که در واقع محدودیت‌های اعمال بشه در مورد مراکز عمومی، احتمالاً رستوران‌ها و کافی شاپ‌ها. هنوز جزئیات دقیقش رو ما نمی‌دونیم. ممنونم از امید حبیبی‌نیا، همکارم اینجا در استودیو. و ساعتی پیش هم دبیر کل سازمان بهداشت جهانی در کنفرانسی مطبوعاتی در مورد شدت گرفتن کرونا در کشورهای مختلف هشداری جدی داد. بر اساس آمارهایی که داریم وضعیت همه‌گیری جهانی در حال بدتر و بدتر شدن است، ولی نباید چنین بماند. همه رهبران، همه دولت‌ها و همه مردم جهان باید تلاش کنند تا این زنجیره شیوع را بشکنند. پرستاران در ایران از همان روزهای اول با فداکاری و شور به خط مقدم مبارزه با کرونا رفتند، آن هم در حالی که در خیلی موارد پوشش ایمنی لازم را نداشتند و قراردادهایشان هم موقتی بود. پرستاران و پزشکان زیادی در طول این 5 ماه مبارزه با کرونا خودشان به این بیماری مبتلا شدند و تعداد قابل توجهی از آنها هم جان باختند. فقط در خوزستان که ماه‌هاست وضعیتش بحرانی است، حداقل 250 کادر درمانی بیمار شدند. در بیمارستان مسیح دانشوری از مرکز اصلی درمان در تهران بالای 50 نفر از کادر درمانی کرونا گرفتند. فقط در همین چند روز گذشته در نیشابور 98، بوکان 40 و هرمزگان 250 نفر از اعضای کادر درمانی مبتلا شدند. نظام پزشکی ایران میگوید تاکنون 120 نفر جان باختند. عفو بین‌الملل با انتشار آماری از جان باختگان کادر درمانی در جهان درباره امنیت و سلامت آنها ابراز نگرانی کرده. بر اساس این آمار در این چند ماه 3,000 نفرشان جان باختند. در روسیه آمار دولتی جان باختگان را 101 نفر اعلام کرده، ولی یک سازمان مردم نهاد ناظر بر نظام بهداشتی مدعی است تعداد کشته‌ها 4 برابر این است. عفو بین‌الملل هم میگوید آمار قابل اتکا 545 نفر است.
اینجا در بریتانیا در کمتر از 3 ماه در دوران اوج بیماری، مرکز ملی آمار از جان باختن 268 مددکار و 272 کادر درمانی خبر داد، یعنی در مجموع 540 نفر. اما در ایالات متحده آمریکا که بیشترین میزان ابتلا و مرگ را تا حالا داشته، آمار مرکز کنترل و پیشگیری از بیماری‌ها مرگ 500 کادر درمانی را تایید کرده. و در ایران بنابر آمار عفو بین‌الملل 91 نفر و بنابر آمار سازمان نظام پزشکی 120 پزشک، پرستار، مددکار اجتماعی و سایر اعضای کادر درمانی در چند ماه گذشته جان باختند. دکتر محمد کاظم عطاری از واشنگتن دی سی به ما پیوسته. آقای عطاری، کرونا رو زندگی همه ما تاثیر به سزای گذاشته، شکی در اون نیست، ولی از همون اول هم نگرانی‌های زیادی بود در مورد کادر درمانی، پرستاران، پزشکان و الان این گزارش عفو بین‌الملل داره تایید همین رو میگه. بله، دقیقاً همونطور که شما فرمودید و در گزارش عفو بین‌الملل هم هست. البته کادر پزشکی همیشه در معرض بیماری‌های مختلف بوده و هستند، اما در مورد کرونا بخصوص در ایران این وضعیت بسیار ویژه‌ای هست، به دلیل اینکه اولا کادر درمان برای تناسبی با میزان مراجعین نداره و هرچه میزان ساعات حضور پزشک و پرستار و کادر درمان در یک محیط طولانی تر بشه، به دلیل اینکه اینها امکان تعویض سیستم های حفاظتی و گان و ماسک و بقیه رو ندارن، امکان ابتلا بیشتر میشه. بر اساس مشاهدات و گزارش های سازمان بهداشت جهانی هم با زمان طولانی تر در معرض ویروس قرار گرفتن باعث ابتلا بیشتر میشه. از طرفی حتی در مراکز خصوصی و مطب‌ها هم از اونجایی که مراجعین مشخص نیست قبل از مراجعه آیا مبتلا هستن یا نه، عموما تا الان اون محافظت‌های لازم رو نداشتن، از ماسک استفاده نمی‌کردن و پزشکان در ساعات بسیار طولانی مجبور بودن اینها رو ویزیت بکنن و این طولانی تر شدن در معرض این قرار گرفتن و از طرفی خستگی که خودش سیستم ایمنی رو در واقع تحلیل میبره و امکان تعویض سیستم‌های حفاظتی، ماسک و در واقع شیلد هایی که استفاده میکنن، همه اینها منجر به این شده که متاسفانه تلفات در کادر درمان جزو یکی از بالاترین تلفات کادر درمان دنیا باشه در ایران به نسبت سایر کشورها. ممنونم از شما دکتر محمد کاظم عطاری از واشنگتن دی سی با ما. گمان میکنم که الان سوال میلیون دلاری اینه که آیا در نهایت واکسنی برای کرونا ساخته خواهد شد؟ در زیر ذره‌بین امشب خواهیم دید که شرکت‌های داروسازی در چه مرحله‌ای از توسعه و تولید واکسن هستند و چقدر می‌توان به تولید آن امیدوار بود. آیا حاضرید داوطلبانه ویروس کرونا رو وارد بدنتون کنید؟ ممکنه حالتون بد بشه و حتی جونتون رو از دست بدید. اگر جوابتون منفیه، جواب خیلی های دیگه مثبت بوده. همین حالا صدها نفر این کارو میکنن تا روند کشف واکسن کووید 19 تسریع بشه. خبر خوب این که 140 واکسن در مرحله تحقیقن و حتی 2 تا از اونها به فاز 3 تحقیقات هم رسیده. بذارید به مراحل ساخت و تایید واکسن ها نگاهی بندازیم تا ببینیم فاز 3 دقیقاً کجاست. اولین قدم در تولید واکسن پژوهش و تحقیقه. خوشبختانه چون ریشه بیماری‌های مثل سارس و مرس هم ویروس کروناست، بخشی از راه طی شده. بعد مرحله پیشابالینیه که به زبان ساده آماده سازی واکسن و تزریق اون به حیوانایی مثل موش یا میمونه. نتیجه اولیه دوز روی میمون واقعا موثر بود. اگر واکنش ایمنی بسیار بالا باشه یعنی نمونه خوبیه و بعد ما نمونه رو میفرستیم به کارخونه برای تولید. بریم سراغ فازها. فاز اول آزمایش واکسن روی چند نفره؟ مثلا شرکت مدرنا واکسنش رو روی 8 نفر تست کرده. اگر نتونیم خیلی سریع به مرحله دوم و سوم بریم، حالاها از واکسن خبری نیست. فاز دوم یا مرحله گسترش آزمایش واکسن روی بیش از 100 نفره و فاز سوم که در واقع میخواد درجه تاثیر رو بررسی کنه، واکسن روی هزاران نفر آزمایش میشه. مرحله آخر هم که تایید نهایی واکسنه. دانشگاه آکسفورد الان توی فاز سومه. 2000 برزیلی داوطلب شدن تا این واکسن روشون آزمایش بشه. خیلی مشخص نیست. مسیر سنتی برای گرفتن گواهینامه واکسن بین 8 تا 10 سال طول میکشه. خبر بعد این که ساخت واکسن کرونا ممکنه سالها طول بکشه یا اصلا هیچ وقت کشف نشه. این یه مقایسه ساده بین چند تا واکسن رو نشون میده. این نمودار فاصله سالهای بین کشف یک بیماری تا تاریخ تایید واکسنش رو در
اروپا نشون میده. همونطور که در بالا میبینید مننژیت مثلا 92 سال طول کشیده، نزدیک به 1 قرن. ابولا جالبتره، هنوز واکسنش تایید نشده اما داره استفاده میشه. در مورد ابولا یه پیشرفت فوق‌العاده داشتیم. فقط 4 سال طول کشید. در مراحل اولیه شواهدی بود که نشون میداد این واکسن احتمالاً مؤثر هست. تصمیم خوبی هم بود و تحت شرایط خاص ازش استفاده شد. همه بر روی کوتاه کردن مدت روند تولید واکسن متمرکز شده بودند. اما فرض کنیم همونطوری که پیش بینی میکنن و انتظار میره، خوشبینانه پاییز همین امسال اولین نسخه از واکسن کرونا تولید بشه. این واکسن متعلق به چه شرکت یا چه کشوریه؟ اگه یادتون باشه بهار امسال یک روزنامه آلمانی خبر داد که دونالد ترامپ با مدیرعامل شرکت کیورووک دیدار کرده و با وعده پول فراوان ازش خواسته واکسن کرونا رو فقط و فقط برای آمریکا تولید کنه. در واقع انحصاری. در واکنش حزب سوسیال دموکرات آلمان گفت فروش انحصاری واکسن به آمریکا باید به هر قیمتی متوقف بشه. سخنگوی این حزب چپ میانه گفته بود سرمایه‌داری حد و حدودی داره، جنجالی که حتی سازمان بهداشت جهانی هم در موردش بیانیه صادر کرد. ابزاری که برای شناسایی و پیشگیری و درمان کووید 19 به کار می رود، کالایی عمومی و جهانی محسوب می شود و باید در دسترس همگان باشد. اگر خوششانس باشیم و واکسن کرونا پاییز امسال به صورت انبوه تولید بشه و موفقیت آمیز هم باشه، صنعت بهداشت یه رکورد زده. مرکز آمار ایران گزارش جدیدی داده از نرخ بیکاری. تیتر اول این گزارش اینه که نرخ بیکاری در بهار 9.8% بوده که به گزارش مرکز آمار نسبت به پارسال 1.1% کمتر شده. این ولی فقط ظاهر ماجراست. اگه کمی بیشتر به جدول‌های این گزارش دقت کنیم متوجه نکات جالبتری میشیم. هرچند نرخ بیکاری در کل 9.8% ولی نرخ بیکاری جوانان بیش از 2 برابر اینه، یعنی 24.5%. قصه نگران کننده تر وضع اشتغال زنانه. نرخ مشارکت اقتصادی مردان در ایران حدود 70%، یعنی 70% مردان بالای 15 سال دنبال کار میگردن. حالا بعضیاشون شاغلن، بعضیاشون بیکار. این درصد برای زنان ولی فقط حدود 14%، یعنی بخش عظیمی از نیروی کار در ایران ناچار شده قید کار بیرون از خونه رو بزنه. این شکاف بین تحصیل کرده ها بدتر هم میشه. فقط 25% از مردان بیکار تحصیلات دانشگاهی دارن ولی زنان بیکار 72%شون دانشگاه رفتن. آرش آذرمی خبرنگار اقتصادی ما با ماست. آرش، همین بخش شکاف جنسیتیش برای من خیلی جلب توجه کرد. چطور هستش که اینقدر فاصله زیاده؟ خب موضوع اصلی همون نرخ مشارکت پایین در زنان هست، 14%. یک موضوع آماری است، کار داخل خانه و کارهای که زنان روستایی معمولا انجام میدن در حوزه‌هایی مثل کشاورزی و دامداری محاسبه نمیشه و با توجه به این اون نرخ مشارکت پایین هست. از طرف دیگه الان در حال حاضر آمارها نشون میده فارغ التحصیلان دانشگاهی تقریباً مساوی مرد و زن هستن، یعنی سهم هر دو مساوی شده. حتی در بعضی مقاطع مثل کارشناسی گفته میشه که زنان حدود 60% فارغ التحصیلان دانشگاهی رو تشکیل میدن، اما در بازار کار یک تبعیض جنسیتی کامل رو میبینیم و به همین دلیل عملاً میبینیم که در زنان تحصیل کرده این نرخ بیکاری بسیار بالاتر از میانگین هاست، حتی نسبت به مردان تحصیل کرده و نرخ‌های بیکاری جوانان. آرش، توضیح کوتاه هم اگر بدی که دلیل این کاهش نرخ بیکاری که می‌بینیم علیرغم کرونا چه هست؟ خیلی کوتاه بخوام بگم فرد یه سوء تفاهم آماری است. عملاً دلسرد شدن افراد در واقع جویای کار و خروج اونها از بازار هست. طبق آمار خود مرکز آمار 2 میلیون نفر در بهار 99 نسبت بهار 98 جمعیت فعال کمتر شده، یعنی 2 میلیون نفر از افراد جویای کار کاسته شده، 1,600,000 نفر هم از شاغلین کاسته شده. اما با محاسبه آماری که در واقع اون فرمول نرخ بیکاری داره عملاً نتیجه اون 9.8% است. ممنونم از آرش آذرمی خبرنگار ما از لندن. مرکز حقوق بشر رال والنبرگ در کانادا امروز کنفرانسی برای بررسی روند دادخواهی قربانیان هواپیمای سرنگون شده اوکراینی و پاسخگو کردن آمران و عاملان این حادثه که باعث کشته شدن 176 نفر شد برگزار می‌کند. محمد تاج دولتی همکارم از تورنتو با ماست. محمد، چه چیزی در جریان در این کنفرانس؟
فرداد، از چند لحظه پیش همونجور که من دارم میبینم در روی صفحه کامپیوتر، کنفرانس ویدیویی مرکز راول والنبرگ شروع شده، الان در مقدمه هستش. دقیقاً 6 ماه و 5 روز از وقوع فاجعه سرنگونی هواپیمای اوکراینی میگذره و تا این لحظه هیچ اقدام جدی از طرف کشوری که به هر حال این فاجعه درش اتفاق افتاده انجام نشده و درخواست‌های افرادی که کشورهایی که در واقع می‌خواستند پاسخگویی بشه و دادخواهی بشه هنوز پاسخی داده نشده. در کنفرانس امروز که ریاست این مرکز راول والنبرگ به عهده آقای اروین کاتلر هست که دادستان و وزیر دادگستری اسبق کانادا بوده، در این کنفرانس آقای گولف وزیر امنیت سابق کانادا شرکت داره که ایشون مشاور ویژه آقای جاستین ترودو در مورد این پرونده هست. همچنین دکتر پیام اخوان، حقوقدان و استاد حقوق بین‌الملل دانشگاه مکگیل که بازپرس پرونده های جنایت علیه بشریت در دادگاه لاهه بوده هم در این کنفرانس شرکت داره و همچنین حامد اسماعیلیون، سخنگوی انجمن خانواده های قربانیان که همسر و فرزندش رو در این فاجعه از دست داده. این کنفرانس داره برگزار میشه که روند چگونگی پاسخگویی و همچنین دادخواهی برای قربانیان این فاجعه رو بتونه بررسی بکنه و راهکارهایی رو بخواد نشون بده. محمد تاج دولتی در تورنتو کانادا، ممنونم از تو. ویکتور لیبرمن وزیر دفاع پیشین اسرائیل نتانیاهو را متهم کرده که مسئول درز اطلاعات درباره نقش اسرائیل در حوادث اخیر ایران است. لیبرمن به وبسایت واینت وابسته به روزنامه یدیت آهرنوت گفته این اقدام نتانیاهو امنیت اسرائیل را به خطر می‌اندازد. لیبرمن پیشتر هم رئیس موساد یوسی کوهن را متهم کرده بود که به روزنامه نیویورک تایمز گفته اسرائیل عامل حمله به تأسیسات غنیسازی اورانیوم در نتنز بوده. مهر جاودانفر، تحلیلگر مسائل اسرائیل از تل آویو با ماست. آقای جاودانفر، به نظر شما واقعا نگرانی‌ها دلیل امنیتی داره یا بیشتر بازی‌های سیاسیه؟ میتونه بعضی سلام و شلام خدمت شما و بینندگان عزیزتون. ببینید میتونه جنبه سیاسی داشته باشه. نباید فراموش بکنیم که آقای لیبرمن رقیب سرسخت آقای نتانیاهو هستش و الان آقای نتانیاهو در افکار عمومی بر اساس نظرسنجی‌ها محبوبیتش به شدت کاهش پیدا کرده به خاطر سوء مدیریت بحران کرونا در اسرائیل و احتمالش وجود داره که آقای لیبرمن داره از این مسئله میشه گفت سوء استفاده میکنه، از آب گلالود داره سعی میکنه ماهی بگیره به قول معروف تا اینکه آقای نتانیاهو رو ضعیف بکنه. از یک دیدگاه دیگه هم احتمالش وجود داره که نه، آقای لیبرمن واقعا نگران جنبه امنیتی و عواقب امنیتی این تحولات اخیر هست، چون معمولا اسرائیل در مثلا وقتی اسرائیل حمله کرد به تأسیسات اتمی سوریه هیچکی با رسانه‌های گروهی حرف نزد، با رسانه‌های خارجی حرف نزد و احتمالش وجود داره که الان نگرانی وجود داره که خب اون در دفعه قبلا اسرائیل حرف نمیزد، اعتراف نمیکرد چون نمیخواست که بهانه بده به طرف مقابل که انتقام جویی بکنه و الان این اظهارات رو ما شنیدیم به رسانه ها، شاید این به جمهوری اسلامی بهانه انتقام جویی بده و این میشه گفتش که دلیل امنیتی آقای لیبرمن هستش و واقعا سخت من به شما بگم کدومش صادق هستش. به نظر من میشه گفت هر دو دلیل میتونن تاثیرگذار باشن در اظهارات آقای لیبرمن. سپاسگزارم. مهر جاودانفر از تل آویو اسرائیل با ما. نماینده نیروهای مسلح ایالات متحده در افغانستان میگوید کاهش نیروهای آمریکایی در افغانستان بر طبق توافقنامه صلح با طالبان به اتمام رسیده. او تاکید کرده که روند خروج نظامیان به دلیل نگرانی از کرونا تسریع شده. بر اساس این توافقنامه که میان آمریکا و نمایندگان طالبان در دوحه پایتخت قطر امضا شد، شمار نیروهای آمریکایی در افغانستان تا همین امروز باید 13,000 نفر به 8,600 تن میرسید. امان فرهنگ خبرنگار ما از کابل با ماست. اما یکم بیشتر در مورد این توافق بین آمریکا و طالبان به ما بگو و اینکه دو طرف چقدر متعهد ماندن به بندهای این توافق.
خب بر اساس توافقنامه دوحه که در 29 فوریه میان امریکا و طالبان به امضا رسید، بخش اول توافقنامه بودند که باید تا 15 روز دیگر بعد از توافقنامه 5000 زندانی طالبان و 1000 زندانی حکومت افغانستان از بند رها بشه و در مدت 135 روز بخش نخست روند خروج نظامیان آمریکایی از افغانستان صورت بگیره و در 135 روز باید به 8600 تن کاهش پیدا بکنن که امروز نیروهای خارجی در افغانستان گفتن که به 8000 کاهش پیدا کرده و این بخشی است که عملی شده این از طرف آمریکا. اما بخشی که مربوط حکومت افغانستان و طالبان میشه که رهایی زندانیا و آغاز گفتگوهای مستقیم حکومت با طالبان هست هنوز آغاز نشده. حالا بیشتر از 4 ماه میگذره هنوز حکومت افغانستان و طالبان موفق نشدن که حداقل به توافق برسند که چه زمان آغاز بکنن گفتگوهای میان افغانان. حکومت تاکید داره که طالبان هنوز هم ارتباطش با گروه‌های القاعده قطع نکرده، چیزی که در توافقنامه دوحه بودن که باید قطع بکنن و همچنان کاهش خشونت و رهایی زندانیان حکومت هم هنوز 3 موردی هست که حکومت تاکید داره که طالبان انجام نداده و خلاف تعهدی که با آمریکا در دوحه انجام داده بودن کار میکنن. طالبان تاکیدش بر این است که تا زمانی که 5000 زندانی این گروه آزاد نشوه اونا حاضر نیستن با حکومت افغانستان روی میز بشینن و گفتگو بکنن، در حالی که 4199 زندانی طالبان تا کنون آزاد شده و حدود 700 زندانی حکومت از پیش طالبان آزاد شدن و این اندکی از زندانیان دو طرف مانده اما بسیار جنجالی هست. حکومت افغانستان گفته که حدود 600 زندانی طالبان را رها نمی‌کنند به دلیل اینکه به جرم قاچاق مواد مخدر، جرم‌های جنایی و موارد دیگه‌ای که هست عقل عبدی هست که اینا را نهادهای عدلی و قضایی افغانستان در موردش تصمیم میگیره. این موردی است که هنوز هم اختلاف‌ها پابرجاست و شدت خشونت‌ها هر روز افزایش پیدا می‌کنند. طالبان در اواخر ماه امروز هم شاهد بودیم که طالبان برخلاف تعهدنامه دوحه امروز برای یکی از شهرهای افغانستان حمله کردند، هرچند در توافقنامه دوحه گفته شده بود که طالبان بر مراکز شهرها و قلعه‌های افغانستان حمله نخواهد کرد، بر قرارگاه‌های نظامیان خارجی حمله نمی‌کنند، اما روستاهای دوردست و برخی پستگاه‌های نیروهای امنیتی افغانستان شامل این وضعیت نمیشه. سپاسگزارم. امان فرهنگ خبرنگار ما از کابل با ما. آتش سوزی در ناو بونهوم ریچارد در ساعت اولیه صبح امروز هم ادامه داشت. در جریان آتش سوزی در پایگاه دریایی سندیگو 21 نفر مجروح شدند. این ناو جنگی حاوی 1 میلیون گالن سوخت بوده ولی نیروی دریایی آمریکا میگوید آتش به مخزن سوخت آن نرسیده. آتش سوزی در این ناو جنگی که هنوز علت آن روشن نشده با شوخ طبعی سخنگوی وزارت خارجه ایران هم روبرو شد. من موضعی ندارم، فقط توی منابع خبری سرچ بکنید ببینید یوز پلنگان آمریکایی به عهده نگرفتن مسئولیتشو. چین 4 نفر از قانونگذاران آمریکایی را تحریم کرده. پکن گفته به دلیل تحریم 4 نفر از مقامات ارشد و اداره امنیت عمومی منطقه سینکیانگ، دولت چین همین تحریم‌ها را اعمال کرده. وزارت خارجه چین گفته تحریم علیه این 4 مقام آمریکایی از همین امروز اعمال خواهد شد. نیوشا سارمی خبرنگار ما از واشنگتن دی سی با ماست با جزئیات بیشتر. نیوشا. فرداد چین 3 مقام ارشد آمریکایی رو در کنگره آمریکا تحریم کرده. سناتور تد کروز از تگزاس، سناتور مارک روبیو از فلوریدا و سناتور اسمیت یکی دیگر از سناتورها هست و همچنین سفیر آمریکا در حوزه آزادی‌های مذهبی بک براون رو در فهرست تحریم‌ها قرار داده. همچنین تحریم‌ها بر نهاد اجرایی کنگره که نظارت داره بر نقض حقوق بشر در چین هم شامل اونها هم میشه. هنوز ماهیت این تحریم ها مشخص نیست، اما این دقیقاً یک واکنش هستش، یک تقابلی هستش که در ازای تحریم هایی که آمریکا هفته پیش انجام داده بود و مقامات ارشد استان سینکیانگ رو از جمله رئیس حزب کمونیست در این منطقه رو که گفته میشه مهمترین و ارشدترین مقامی هستش از چین که آمریکا در فهرست تحریم ها قرار داده، این در حقیقت واکنشی
هستش به اون تحریم‌ها. بلافاصله بعد از اینکه اون تحریم‌ها توسط آمریکا وضع شد، چین اعلام کرد که این تحریم‌ها رو پاسخ خواهد داد و گفتش که این کاری که آمریکا داره انجام میده اصلا سازنده نیستش. تحریم‌هایی که آمریکا برای چین در نظر گرفته در خصوص اقلیت اویغور در استان سینکیانگ هستش که گفته میشه بیش از 1 میلیون نفر از این اقلیت در این استان در اردوگاه‌های شستشوی مغزی و کار اجباری توسط چین نگهداری میشن و اینطور که گزارش‌های حقوق بشری میگه تازه‌ترینشون میگه که حتی به عقیم‌سازی اجباری زنان اویغور دولت چین دست داده و حالا پس از اون آمریکا این واکنش رو داشته. چین البته همواره تکذیب کرده، اما خب گزارش‌های حقوق بشری چیز دیگری رو میگه. اگه بخوایم به تقابل چین و آمریکا اشاره کنیم، این یکی دیگر از حلقه‌های زنجیره‌ای هستش که وجود داشته در این تقابل. علاوه بر رقابت تجاری، مسئله کرونا بوده، مسئله هنگ کنگ بوده و حالا این مسئله حقوق بشری اویغورها. ممنونم از تو نیوشا سرمی، خبرنگار ما از واشنگتن دی سی. همچنان که نیوشا صحبت می‌کرد تصاویر زنده می‌دیدم از آلمان، جایی که آنگلا مرکل صدر اعظم کشور در حال صحبت با نخست وزیر ایتالیا هست. خانم مرکل همین لحظاتی پیش در همین کنفرانس مطبوعاتی که در پیش از کنفرانس اصلی اتحادیه اروپا داره برگزار میشه گفت که این احتمال وجود داره که بودجه‌ای که اتحادیه اروپا به دنبالش هست برای مقابله با کرونا آنطوری که پیشتر انتظار میرفت به دست نیاد. کنفرانس مطبوعاتی رهبران ایتالیا و آلمان رو میبینید. و به این ترتیب میرسیم به پایان تیتر اول امشب. ممنون از همراهیتون. تا فردا همین موقع بدرود.